ابابصیره میگه فردای شهادت امام صادق رفتم ضایعه شهادت امام صادق رو به ام حمیده تسلیت بگم، همسر امام. گفت وارد شدم تو حیاط دیدم بلند بلند منقلبه ام حمیده بیتابی میکند در شهادت امام صادق. گفت رفتم جلو برای تسلیت رفته بودم، گفتم خون گریه کنی جا داره، تو مثل امام صادق از دست دادی کجا پیدا میشه؟ خون گریه کنی من شماتتت نمیکنم. گفت دست بردار، نداشت ادامه بده. گفت دیشب امام صادق با ما کاری کرد اصلا ما ضایعه شهادت او رو فراموش کردیم. گفتم چی کار کرده ما؟ گفت دیشب همه خواصشو جمع کرد اوایل شب. گفت شفاعت ما نمیرسد به کسی که نماز رو ضایع کند، هرگز شفاعت ما نمیرسد به کسی که نماز رو سبک بشوند.